میخوام 2 تا از خوراکیه که تا حالا تست نکردم تست کنم امروز. اول این بستنی ماینکرافتی، قیمت 50,000 تومان. اولش یعنی این سبزه روش اول که خوردم احساس کردم همون چمنه، ولی یه مزه پسته خوبی داره. کاکاوش هم خوشمزه است، وانیلیش هم خوبه، یه دونینای صورتی طور هم داخلشه. کلا بستنی باحالیه به نظرم، خوبه، میارزه به یه بار امتحان. بهش 6 از 10. نوشابه کاکتوس برند کومبه. اینو من شیشه‌ای و بطری دلسترکوریش رو تست کردم، ولی این مدلش رو یعنی قوطیش رو تست نکردم. به نظرم یکی هم، ولی خب دوست داشتم که ویدیو هم باشه. قیمت 58,500. خیلی خوبه، یه مزه خیلی لطیفی داره، مثل آدامس بادکنکیه ولی از اون خوشمزه تره به نظرم، که من اینو میخورم کلا. این نوشابه‌ایش رو و مدل شیشه‌ایش رو همیشه میگیرم و جزو یکی از نوشیدنی مورد علاقمه و بهشم 9 از 10 میدم. با اینکه چیزای گازدار رو مثلا نوشابه و اینا نمیخوام، ولی این نوشابه کاکتوس خیلی طعم خوبی داره و طعم شیک خوبی داره دیگه. خلاصه به نظر خوبه و برای یه بار امتحان اگه که تا تستش نکردی تستش کن، شاید دوستش داشته باشی.